این گل من از پارچه آستری که خیلی نازک و قابل سوزوندن با فندک هست استفاده کردم. دایره هایی با ابعاد مختلف برش میزنیم و دور کار رو دوباره به این صورت فندک میگیریم تا هم دور کارمون یکم بسوزه و هم یکم گلبرگمون حالت کاسه‌ای به خودش بگیره. 5-6 تا از این گلبرگا نیاز داریم. بعد از آماده سازی گلبرگامون حالا نوبت اینه که روی هم قرارشون بدیم و به شکل دلخواهمون اونها رو چیدمان بکنیم. از سایز بزرگ شروع میکنیم و به ترتیب همونطور که توی تصویر میبینید به نوبت گلبرگ ها رو از بزرگ به کوچیک روی هم میچینیم. گلبرگ آخرم هم به این صورت توی مرکز کارم قرار میدم. بعد از اینکه چیدمانمون نهایی شد، برای اینکه گلبرگمون تغییر حالت نده طبق معمول وسط کار رو یکی دو تا کوک میزنیم و کارمون آماده است تا ببریم روی لباسمون نصبش کنیم. باز هم میگم من اینجا به خاطر آموزش روی کارگاه نصبش کردم. شما توی این مرحله میتونید هر جای لباستون که دوست داشتید این گل رو نصب کنید. برای مرکزش من از یک مروارید استفاده کردم. برای اینکه دوخت مرواریدم محکم بشه از کنار مروارید خارج میشم، نخم و یه دور دورش میپیچونم و دوباره میرم توی کار. برای تزیین وسط گلتون شما از هر چیزی که خودتون دوست داشتید میتونید استفاده بکنید. این گل توی سایزهای مختلف میتونه کنار هم نصب بشه و لباستون رو کلی زیباتر بکنه. از پارچه حریر شیشه‌ای یه دایره برش میزنیم و دور کارمون رو به این صورت به صورت نامرتب فندک میگیریم. بعد از این کار باید این دایره‌ای که دورش رو فندک گرفتیم و تا بزنیم. شما با توجه به ابعاد قنچتون میتونید به این صورت 2 تا بزنید یا اینکه حتی به این شکل 3 تا بزنید تا قنچه جمع‌تری داشته باشید. حالا انتهای قنچمون رو با نخ و سوزن یکی دو تا کوک میزنیم تا تغییر حالت نده. بعد از اون میتونیم روی لباسمون نصبش کنیم. من اینجا به خاطر آموزش کار رو روی کارگاه نصب میکنم. روی لباس مجدد یکی دو تا کوک میزنیم، از قسمت بالا سوزن رو خارج میکنیم و یه تعداد منجق یا ملیل شکسته وارد سوزنمون میکنیم و به این صورت قسمت کاسبرگ قنچمون رو میدوزیم. 3-4 ردیف منجق و قسمت انتهای کارمون به این ترتیب دوختش رو انجام میدیم. در کنار گل‌های پارچه‌ای دیگه دوخت این مدل قنچه میتونه کارتون رو خیلی جذاب تر بکنه. در انتها هم نخو میبریم پشت کار رو گره میزنیم و قطع میکنیم. برای این گل زیبا ما نیاز داریم به حریر شیشه‌ای یا حریر کریستال که باید از داخل پارچمون چند تا دایره یک اندازه برش بزنیم. من تعدادی مربع رو برش زدم، روی هم قرار میدم و به صورت چشمی دایره رو میبرم. اصلا نیاز نیست که دایره‌تون کاملا یک اندازه باشه یا خیلی صاف و صوف باشه. همینطوری هم برای کار ما کافیه. حالا نوبت فندک گرفتن هست. دور کار رو خیلی سریع در حدی که خیلی گلبرگمون دفرمه نشه فندک میگیریم. یک کم حالت گود به خودش میگیره. بعد از اینکه گلبرگ هامون رو به این صورت آماده کردیم تعداد 5 تا برای این گل نیاز داریم. گلبرگ اول رو توی دستمون قرار میدیم، گلبرگ بعدی رو کنارش قرار میدیم. باید دقت کنیم از قسمت مرکز هر 5 گلبرگ ما کاملا روی هم قرار بگیره. به این ترتیب چیدمان 5 گلبرگمون رو انجام میدیم و حالا میایم مرکز کارمون رو با نخ و سوزن یکی دو تا کوک میزنیم تا کار ثابت بشه و بتونیم روی لباسمون هر جایی که نیاز بود این گل رو مونتاژ بکنیم. من اینجا به خاطر آموزش گل رو روی کارگاه مونتاژ میکنم، ولی شما بعد از کوک زدن هر جای لباستون که دوست داشتید میتونید این گل رو کار کنید. یه گل فوق العاده شیک و در عین سادگی خیلی هم آسون درست میشه. شما با توجه به رنگ لباستون میتونید از گل‌های رنگی هم استفاده بکنید. برای مرکز کار من 3 تا نگین کوچیک پایه‌دار استفاده میکنم. شما از مروارید کریستال هم میتونید استفاده بکنید. این هم از گل خوشگل ما.